آیا انگیزه و رفتار قاتلان سریالی مرد و زن با هم متفاوته؟ جواب مثبته. انگیزه ها و رفتار قاتلان سریالی مرد و زن با هم تفاوت داره. سلام. به یه ویدیوی دیگه از وسواس جنایت خوش اومدید. من مهسا هستم و اینجا روایت جنایات واقعی رو انجام میدم. لطفاً همین الان کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. لایک و کامنت رو فراموش نکنید و اون زنگوله گوشرم بزنید تا وقتی ویدیوی جدید میاد ازش با خبر بشید. اولین تفاوتش انتخاب قربانیه. قاتلان سریالی زن تمایل دارن قربانیان رو از حلقه‌های اجتماعی نزدیک خودشون انتخاب کنن. مثل اعضای خانواده، شرکای عشقی، کودکان یا افراد مسن تحت مراقبت اونها. این احتمالاً به این دلیله که اونا دسترسی راحت تری به این قربانی ها دارن و ممکنه احساس خشم یا تمایل به کنترل اونا داشته باشن. در مقابل قاتلان سریالی مرد اغلب مجموعه‌ای متنوع‌تر از قربانیان تصادفی دارند که بر اساس در دسترس بودن، آسیب پذیری یا ترجیح خاص مثل زنان جوان یا کارگران جنسی انتخاب می‌کنند. انتخاب قربانی اونا اغلب کمتر شخصیه. دومین تفاوت انگیزه اوناه. در حالی که انگیزه قاتلان سریالی مرد اغلب تمایل به قدرت، کنترل یا رضایت جنسیه، قاتلان سریالی زن بیشتر به دلیل سود مالی، تمایل به توجه یا همدردی یا نیاز به حذف بار در زندگی خودشون به عنوان بستگان بیمار، شرکای عشقی یا کودکان انگیزه میگیرن. قاتلان سریالی زن ممکنه جنایاتشون رو به عنوان وسیله‌ای برای رسیدن به هدف ببینن، مثل به دست آوردن میراث یا فرار از یک رابطه. در واقع عمل کشتن هدف اصلی اونا نیست. سومین تفاوت روش عملیاتیه. قاتلان سریالی زن معمولاً از روش‌های کمتر خشن مثل مسمومیت، خفگی یا تزریق کشنده استفاده میکنه که میتونه تشخیص جنایاتشون رو در ابتدا سخت‌تر کنه. این روش‌ها اغلب به عنوان روش‌های زنانه‌تر و کمتر تهاجمی تلقی میشن. در مقابل قاتلان سریالی مرد اغلب از خشونت فیزیکی آشکارتر مثل چاقو زدن، تیراندازی یا ضرب و شتم استفاده میکنن که میتونه شواهد پزشکی قانونی و واضح‌تری داشته باشه. مورد بعد احساساته. قاتلان سریالی زن ممکنه در مقایسه با رفتار سرد و محاسباتی که اغلب در قاتلان سریالی مرد دیده میشه، نمایش‌های بیرونی بیشتری از احساسات، پشیمونی یا شکنندگی رو نشون بدن. این بیان عاطفی چه واقعی و چه تظاهر باشه، میتونه به طور بالقوه همدردی یا درک خود قربانی بودن رو برانگیزه که میتونه تحقیقات و مراحل قانونی رو پیچیده کنه. مورد بعد محرک هاست. حوادث استرس‌زای زندگی، روابط خشونت‌آمیز و احساس بی‌قدرت بودن به عنوان محرک‌های رایج قبل از شروع جنایات یک قاتل سریالی زن شناسایی شده. این محرک‌ها اغلب با انتظارات و محدودیت‌های اجتماعی بر زنان مرتبطه که میتونه به احساس ناامیدی یا تمایل به کنترل کمک کنه. اما از طرف دیگه قاتلان سریالی مرد تمایل دارن که محرک‌های متنوع‌تری داشته باشن که ممکنه به همون اندازه به تجربیات جنسیتی خاص اونها مرتبط نباشه. مورد بعد شیوعه. از نظر آماری تعداد قاتلان سریالی مرد بسیار بیشتر از قاتلان سریالی زنه. اگرچه قاتلان زن همچنان اقلیت نگران کننده‌ای در این جمعیت جنایتکاره. این تفاوت در شیوع ممکنه به دلیل ترکیبی از هنجارهای اجتماعی، عوامل روانشناختی و فرصت‌های خشونت باشه که میتونه بین جنسیت‌ها متفاوت باشه.